ای ملتی تاجدارو تاج بر سری آریا نژاد، من شاهی سامانیان از خاندان آلی سامانم. به شما و به همه اهالی قلمرو دولتمان اعلان می‌دارم که ملت ما دارای تاریخی کهن، جشن و عنعنه‌های بوی قدیمه ملی میباشد و از قدیم الایام خلق تاجیک جشن و مراسم‌های ملی خویش را به یک طور خاصه و شکوه جشن می‌گرفتند. یکی از این جشن‌های ملی ما نوروز به شمار می‌رود. گذشتگانمان این جشن را به طرزهای مختلف در تمام گوشه و کنار مملکت با شکوه جشن می‌گرفتند. من امروز اعلان می‌دارم که نوروز باز احیا گردد، باز شکوه و شهامت خود را ببر کند. نوروز به طور عموم جشن گرفته شود. تمام مردم خانه‌های خود را آراسته سازند و به میدان برآمده بزم و طرب و دلخوشی کنند و به یکدیگر تحفه‌ها انعام نموده یکدیگر را به آغوش بگیرند. شادی و به همدیگر مهربانی کنید. آمد بهار خرم با رنگ و بوی طیب، با 100,000 نکهت و آرایشی عجیب. شاید که مردی پیر بدینگه شود جوان، گیتی به دل یافت شباب از پی مشیب. باد بر تو مبارک و خونشان، جشن نوروز و گوسپند کشان. سخن آوردم و شمشیر و قلم نوروزی، تا به دستت بودا مایه هر پیروزی. با چندین فروغ و با چندین چراغ، بیاراسته چون به نوروز باغ. دلم بر همه کام پیروز کرد، که بر من شب تیره نوروز کرد. همه ساله بخت تو پیروز باد، همه ساله بخت تو پیروز باد. شبان سیاه بر تو نوروز باد. بر چهره گل نسیم نوروز خوش است.
در صحن چمن روی دلافروز خوش است. چون ابر به نوروز رخ لاله بشست. برخیز و به جامی باده کن عزمی درست. چون لاله به نوروز قدح گیر به دست. با لاله رخی اگر تو را فرصت هست. بشکند گر ساغری ما در چمن. ساقی چی با می توان نوشید می را نیمه شب از جام. غنچه بگشاید چو بگشاید لبت در بوستان. در تکلم از تبسم تا دهد انعامی. شیشه از مارا و گلخندان و بلبل در سخن. شیشه از مارا و گلخندان و بلبل در سخن. نیست هنگام حریفان بهتر از هنگام گل. گل به بلبل با در زانی و بلبل در چمن. زان که ما را نیست مخفی، زان که ما را نیست مخفی طاقت ابرام گل. زمستان گذشته شده نوبهار. فلک بی غبار و زمین سبززار. هوا بود فارم نه سرد و نه گرم. نسیمش چو انفاس محبوبه گرم. چی بیدی سیاه و چی بیدی سفید. همه گشته خوشبوی چون مشک بید. درختان سرسبزه میوه‌دار شکفته ز مستی چو روی نگار. زی بس جشن فیروز نوروز بود. همه چیز گویا که فیروز بود. شده جشن برپا به نوروزگاه. به یک شیر بدن نامأوای شاه. بهار آمد، بهار آمد، صدای بلبل آمد. نسیمی فارم و بوی گل آمد. لباسی سبز را صحرا به سر کرد. کلاهی سبسفید آلو به سر کرد. پس از باریدن باران نیسان چه زیبایند دشت و کوهساران. بهار آمد، بهار آمد، چمن گل پوش آمد. دلی گل دختران در جوش آمد. نوروز بی شاعر، نوروز بی سرود، نوروز بی نویسنده، نوروز بی موسیقی، بی فرهنگ، بی صنعت، اون نوروز نیست. نوروز برای همه چی است. برای نیکبختی، خوشبختی انسان است. جشن فرهنگی است، انسان پرور است. همه چی را برای انسان نسبت به دین و مذهب و ملت و نژاد همه چی پس سر است. فقط برای انسان، برای آدم
نیکی کردن، خوبی کردن از این جشن می شود. یعنی مردم را از سردی های ناامیدی، سردی های زمستان با آینده درخشان هدایت می کند. از ناامیدی ها با امید راهنمایی می کند. خرد و بزرگ تاجیکستان خرسندی می کنند و این دلیل نیست باعث افتخار ماست که نوروز باستانی امروز جشن جهانی گردیده است.